یک قصه هست بسیار قصه جالب مشهور به قصه سعید. این یک انسان به نام سعید راننده بود از تاکسی، رانندگی میکرده است. باره میگه همسرش نصیحت داد، گفت مرد بلانه های ماشین خورد شدی ساده یعنی بیایم نصیحت کنیم از سر کار هر روز تو من رو 5 سوم 10 سوم بدهی من جمع میکنم از سر زندگی بزنیم، چون که اگر این گونه نکنیم بلانه های ماشین تمام میشه دیگه باز زندگی ما خرابتر میشه. من همین سوم آسا آسا جمع میکنم، پول 4 بلان شد، برای بلانات هم که با آسوده تر بشیم. مردش میگم نصیحت خوب، سوم جمع میکنن چند وقتی از بین میگذرن، سوم جمع میشه و پول 4 بلان 300 سومی 1200 سوم. میبرن میگه مرد پولی بلان ها تیار است برای پیش از زمستان بلان نو بکن زندگی من زمستان آسوده بگذره. میگیره برداشت که ماشینش میمونه میره پس کار، میگه بگاه شو انشاءالله میریم. خلاصه بند میشه در کار تا بگاه، شب میشود، شب میاره اخیرا اون کلینت میفراره نماز خفتن، میگه ده شبی استان نمیام میرم خانه فردای کارم میکنیم انشاءالله. کلینت میفراره یک نفر تریزه ماشین شد تق تق بکنن، نگاه میکنه که یک مادر است. شب تریزش پس میکنه میگه مادر چی میگوی؟ خیال میکنه اون کلینت است. میگه خواهش دارم پدر. میگه چی میگی؟ من 4 فرزند یتیم دارم، در خانه گرسنه هستن، پدرشان از دنیا گذشت، هرچی میراثی مانده بود خوردیم تا این روز تمام شد. طلبنده نیستم، اگر طلبنده میشدم روزها میبرامدم میخیم مسجد بازار میرفتم مشکلم حل میشد. طلبنده نیستم، از شهر روز برآمدن نتونستم، به خاطر شب برآمدم که یکان نانی فرزندا خانه گرسنه هستند. اگر نانی باشه 1 سوم 2 سوم گفتی اگر یکان نانشون ببرم خدا را نیکی طرف فراموش نمیکنه. این مردم دلش میسوزد، مرد مسلمان، همون سومایی که کاغذ پیچاندگی لطه پیچاندگی داری بردچان سومی 4 بلانه میگیره دستش میته و های میکنه. این زن هوی میکنه که پولی کلان صدا میزنه که دیگر ما این خلق گفته بودیم مقصد نیاز ما این بیشتر هست. خلاصت برفت دیگر نگه نکرد، رفت خانهش، همسرش آمد بلان ماشین ها رو نگه کرد، گفت مرد همون بلان ها هست عوض نکردی؟ گفت چیکار کنم از چنگال این زن خلاص بشیم؟ شاید جنگ و جدال بکنن. حیله استفاده بود. گفت زن بلان برده پیش استا را آچرتش زیاد بوده است. پیش استا بلان بردیم آچرتش زیاد بوده است. گفت آچرت که بیا فرادت میکنیم. خلاصه در نوبت ایستادگی هستیم، نوبت ما بیاییم میریم بلانا رو میچسنم. خب خوش میگه خلاص 1 روز 2 روز دیگه مشکل نیست. خواب میزنه 3 روز از بین میگذره. بیگاه این سعید میآید خانه، زنش یک کاغذ دراز میکنه، میگه این کاغذ شما هست. میگه چه کاغذ است؟ میگه استایی که گفته بودی که در نوبت هستیم فردا صبح اول نوبت شما بود است، گفت که اکی سعید بگو به فلان ادرساش نویسگی است سراغاش بیای بلاناش نو بکنیم. کاغذ میگیره به زنش گفته بود اگر بگه که نی دروغ میشه. خب کاغذ گرفت کیسهش ما شب دیگه خوابش نبود. استای چی و بلان چی و نوبت چی و ما یک حیله کردیم از چنگالی زن خلاص بشیم، اما این چی حکمت باشه. خلاصه تا شب این مرد را خواب نبود. سحر خیز رفت همون کارخانه استاخانه بنام نوشتگی فلان استا، رفت گفت فلان استا شما هستین؟ گفت ولی. این کاغذ شما را اون کردین؟ گفت ولی. گفت شما شاید اشتباه کرده باشید، من یگان آچرت شما را ندارم، شما را بار اول میبینم. این استا وقتی این را دید چشماش پر یار شد و گریان شد،
گفت که یکی سیدش خودی؟ گفت بله من هستم. گفت تو چی کار کردی؟ گفت چی خیلی چیکار کردم؟ چی کار خیر کردی؟ گفت نمیدونم کار خیر من. چی گفت از ماجرا چی است؟ چرا گریه میکنی؟ گفت 3 شب شد حبیب خدا صلی الله علیه و سلم در خواب من میدراید. 3 شب شد. سه شب شد بود حبیب خدا صلی الله علیه و سلم در خواب من میدراید. میگه استا میره ای پول خودت سعید بلانای ماشینش نو میکنی. 3 شب سوم در خوابم در آمد. گفت استا اگر خواهی روز قیامت شفاعتی من نصیب شود سعید صبح قدی اول بلانای ماشینش عوض میکنی. تو چی کار خیر کردی؟ گفت این کار من نیست، کار اون بیوزن هست، دعای اون بیوزن هست که پیامبر صلی الله علیه و سلم هم دیگر بقرار کرده است. استا اگر خواهی شفاعت من نصیب چه و بلان سید را عوض میکنی. حبیب خدا صلی الله علیه و سلم دعای یک یتیم، آه یک یتیم، ناله یک یتیم. یتیم پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن اگر دعای کرد اون دعا به یگان شک به یگان پرده نزد خدا اجابت شونده است.